Hello everybody, how are you doing today? Hope you are great just as usual. سلام به همگی، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. سحر هستم با برنامه دیگه از پاپولنگوش در خدمتتونم. امروز میخوایم در مورد superlative adjectives صحبت کنیم. Superlative form. I have 3 brothers. So, my mom has 4 children. I'm the oldest one. من 3 تا برادر دارم، پس مامانم 4 تا بچه داره، من بزرگترینشون هستم. Superlative form در مورد صفات عالی. در فارسی میگیم صفات برترین و در آخر صفت ما ترین استفاده میکنیم. بزرگترین، گرانترین، بلندترین، کوتاهترین و غیره. و در قسمت دوم درس میخوام در مورد صفتهای برابری صحبت کنم. این به اندازه این خوبه، این ساعت به اندازه این گرونه یا هم قیمت همن. پس 2 تا مطلب امروز دارید، خوب دقت کنید. با آمادگی کامل اگه درس قبل رو مرور نکردید برگردید به comparative adjectives و بعد بیاید سراغ این درس. با من همراه باشید. Superlative adjectives، صفات عالی یا صفات برترین. توی درس قبل که حتما خوندید و بعد رسیدید به این درس در مورد بخش syllable صحبت کردیم، هجا یا بخش کردن کلمات، در مورد اینکه صفت‌ها چی هستند، در مورد اینکه اسم‌ها چی هستند. پس دیگه اینجا توضیح نمیدم. مراجعه میکنید به کجا؟ درس قبلی comparative adjectives. خب. When do we use superlative adjectives? We use superlative adjectives to compare one thing with 2 or more things, or one person with 2 or more people, or one thing in a group among many things. Past. When we want to compare one thing or person or a person with 2 or more, we use superlative form. زمانی که میخوایم یک چیز، یک شخص، یک مکان رو با بیش از یکی، با 2 تا، با 3 تا، با 10 تا مقایسه کنیم، از superlative form استفاده میکنیم. مثل comparative form، توی superlative form هم حتما ما به هجا یا بخش‌های کلمات توجه میکنیم و بر اساس این بخش‌ها انواع مختلف superlative رو باید بسازیم. در واقع اون پسوند یا پیشوندی که بهش اضافه میکنیم متفاوت میشه. بریم ببینیم به چه صورت هست. For one syllable adjectives we add est to the end of them. برای صفت‌های کوتاه یک بخشی tall, short, old, cold, thin, thick، صفت‌هایی که یک بخش دارن به آخر صفت est اضافه میکنیم. یک نکته بسیار مهم، اگر دارید یادداشت میکنید حتما هایلایت کنید یا با رنگ دیگه بنویسید همونطور که من نوشتم. We use the with superlatives. حتما با سوپرلاتیف ها آرتیکل یا حرف تعریف the رو به کار میبریم، یعنی the باید قبلش بیاد. به چه صورت؟ به این صورت. Tall، the tallest، اول the اومده بعد est، the tallest. I'm the tallest student in class. اینجا دیگه از و اینا نداره، تو کلاسمون بلندترین شاگرد. My grandfather is the oldest member of the family. پدر بزرگم پیرترین عضو خانواده است. The youngest. My baby cousin is the youngest member of the family. دختر خاله یا پسر خاله کوچیکم، نوزاد baby cousin، هنوز بچه از تازه به دنیا آمده، is the youngest member of the family، کوچکترین عضو خانواده است. Short، the shortest. Ali is the shortest student in his class. علی تو کلاسش کوتاه قدترین شاگرد.
همونطور ببینید قواعد اینجا تکرار میشن. در واقع این یه درس خیلی آسونه و کاملا شبیه به comparative form هست. در بخش comparative گفتم که صفت‌های مثل big، fat، thin که 3 حرف آخرشون ما ساختار CVC داریم، یعنی consonant، vowel، consonant، CVC. زمانی که EST میگیرن درست مثل زمانی که میخوان ING بگیرن، مثل زمانی که میخوان ER بگیرن. The last letter doubles. آخرین حرفشون double میشه، 2 بار تکرار میشه. پس the biggest. For example, we say elephant is the biggest animal on land. فیل بزرگترین حیوان خشکی هست. Or whale is the biggest animal in the world. وال، نهنگ، بزرگترین حیوان جهان است. The fattest. Tom eats a lot. He's the fattest among all his friends. اون بین دوستاش چاقترینه چون خیلی میخوره. Or the thinnest. thin به معنی باریک یا لاغر. Susan is the thinnest girl in the family. سوزان باریکترین لاغرترین دختر توی خانواده هست. خب یه مثلا میخوام بهتون نشون بدم با استفاده از وسایلی که اینجا داریم. So look at these beautiful teddy bears. This teddy bear is small. This one, the gray one, is bigger, but this one is the biggest. So we say the beige or the brown teddy bear is the biggest of all. بزرگترینه. بین همه اینا بزرگترین این هست. Or the yellow teddy bear is the smallest of all. این خرس زرده از همه کوچکتر هست. Or we have 3 books. As I can say, the blue book, the red book, and the white book. بیشترش سفید هم سفید, the white. Now, the red book is thin. Thin غیر از لاغر معنی باریک هم میده. The red book is thin. The red book is thinner than the blue book. این کتاب از این کتاب باریکتره، قطرش کمتره. But the white book is the thinnest of all. کتاب سفیده از همه باریکتره. برعکسش هم میتونیم بگیم The red book is thicker than the white book. کتاب قرمز از کتاب سفید ضخیم‌تره، قطورتره، قطرش بیشتره، صفحه‌اش بیشتره. The blue book is the thickest of all. کتاب آبی از همه قطورتره. به همین نسبت از همه سنگین‌تره. The blue book is the heaviest of all. از همه سنگین‌تره. And the white book is the lightest of all. از همه سبکتره یا سبکترینه. در واقع ما میتونیم از اون از همه استفاده کنیم تو جمله‌مون یا همون پسوند ترین رو توی زبان فارسی بذاریم. از همه سبکتر یا سبکترین کتاب هست. خب از سوپرلاتیو ما جاهای زیادی استفاده میکنیم. مثل کجا؟ فکر کنید که توی کویز شو شرکت کردید. مسابقه چند گزینه‌ای، چند جوابی. ازتون میپرسه چند نفر نشستن، هر کی زودتر جواب بده. What is the highest mountain in the world? بزرگترین کوه جهان، بلندترین کوه جهان کدومه؟ Which one is the biggest country in the world? بزرگترین کشور جهان کدومه؟ Which one is the most populated country in the world? پر جمعیت ترین کشور جهان کدوم هست؟ Name the fastest animal in the world. سریع ترین حیوان دنیا رو نام ببرید. Name the slowest animal in the world. آروم ترین حیوانی که آرومتر راه میره توی دنیا رو نام ببرید و غیره. خب بریم ببینیم که برای بقیه صفت‌ها باید چجوری سوپرلاتیو فرم رو بسازیم. سلام، سحر هستم. اگه اولین بار آموزش‌های منو می‌بینید، برای رشد کانال و ادامه درس‌ها لطفاً سابسکرایب یادتون نره و زنگوله رو بزنید. ممنون از همه شما. For 3 syllable adjectives, we use the most,
before the adjective. برای صفتهای 3 سیلابی 3 بخشی یا بیشتر ما از the most قبل از صفت استفاده میکنیم. پس دیگه به صفت چیزی نمیچسبه، پسوندی نداره. For example, important. توی درس قبل ما همه اینا رو بخش کردیم. The most important یعنی مهم. The most important مهمترین. Fantastic جالب، شگفت‌انگیز. The most fantastic شگفت‌انگیز ترین، جالب ترین. Dangerous 3 بخش بازم یعنی خطرناک. The most dangerous. Expensive گران. The most expensive. What do you think the most expensive brand in the world is? فکر کنین گرانترین برند دنیا چیه؟ I don't know. You can tell. The most beautiful. What is the most beautiful flower in the world? زیباترین گل جهان چیه؟ گل دنیا چیه؟ 2 مثال براتون زدم. China is the most populated or populous, the most populated or the most populous country of the world or in the world. China is the most populous country of the world or the most populated country. چین پر جمعیت ترین کشور جهانه. این populated یا populous از population میاد به معنی جمعیت. Number of people who live in a country. I think rose is the most beautiful flower. حالا میتونم بگم in the world, among others. یا میتونم هیچ نگم. I think rose is the most beautiful flower. به نظر من فکر میکنم که گل رز زیباترین گله. حالا میتونیم بگیم تو دنیا بین بقیه گلها یا تو این گلدون رز مثلا زیباترین گل هست. خب صفتهای تک سیلابی رو گفتیم، 3 تا و بیشتر هم گفتیم. بریم سراغ صفتهای 2 سیلابی. For 2-syllable adjectives, we can either use est in the end or the most before the adjective. پس برای صفتهای 2 سیلابی مثل comparative form ها یا میتونیم به بعضی هاشون est آخر صفت اضافه کنیم و them که قبلش میومد یا the most رو اول قبل از صفت به کار ببریم. مثل چی؟ happy, the happiest. بازم دقت کنید زمانی که y داریم با صدای e این y به I تبدیل میشه و est میگیره. دقیقا مثل اضافه کردن er. The busiest, the easiest. و یک بار دیگه اینجا در واقع مرور داریم میکنیم. کاربرد the رو داریم میگیم. the همیشه the خونده میشه به جز مواقعی که چی؟ یک صفت یا اسمی که بعدش میخواد بیاد با vowel شروع میشه. میگیم the easiest lesson. مثلا آسون ترین درس. یا صفتی مثل careful, the most careful با احتیاط ترین، محتاط ترین. or the most careless بی دقت ترین، بی احتیاط ترین. مثال Today is my birthday. Today is the happiest day of my life. امروز تولدمه، امروز شادترین روز زندگی. Or today is my wedding day. امروز روز عروسیمه. قطعا که نیست چون اینجا نبودم وقت. Today is my wedding day. So today is the happiest day of my life. امروز شادترین روز زندگیمه. Or George is the most careful person I know. George با احتیاط ترین شخصیه که من میشناسم. گفتیم know هم به معنای شناختن هست هم به معنی فهمیدن یا دانستن. اینجا شناختن به کار بره. George is the most careful person I know. توی قسمت بعد exception های superlative form رو براتون میگم. Exceptions. Just as I mentioned before, in English we always have some exceptions. We can never say something for sure and there is no exception for it. Just as here. تو انگلیسی همیشه بالاخره از اون وسطای
استثنایی در میاد دیگه. خب این صفت هایی که نوشتم در comparative form استثنا داشتم، در superlative form هم همونجور استثنا دارن. من هم comparative form رو براتون نوشتم مجدد، هم superlative رو که با هم مقایسه کنید و یادآوری هم بشه. Good, the comparative form is better. The superlative form is the best. John is good at English. John انگلیسیش خوبه. Tom or Tom's English is better than John. انگلیسی تام از جان بهتره. But William is the best. William بین این سه نفر بهترین. پس خوب، بهتر، بهترین. Lucy has bad voice. صدای لوسی بده. Kate's voice is worse than Lucy. صدای کیت از لوسی هم بدتره. ببینید چه صدایی داره. But Ella's voice is the worst. I can't listen to her. صدای الا بدترینه بین این سه نفر. نمیتونم گوش بدم. It's the worst. many و much به معنی خیلی که گفتم تعداد زیادی، مقدار زیادی. برای comparative form بود more. He has 10 friends. I have more friends than him. اون 10 تا دوست داره. من دوستای بیشتری دارم. 15 تا دوست دارم. But my sister has the most friends. خواهرم بیشترین دوستا رو داره. 40 تا دوست داره. 50 تا دوست داره. A few, a little. A few یعنی تعداد کمی. A little یعنی مقدار کمی. Comparative form میشد less یعنی کمتر و superlative form the least. She has a few English books. I have less books than she has. And my cousin has the least books. پسر خالم دختر خالم کمترین کتاب رو نسبت به ما دوتا دارن. و farther, further میشد comparative form. The farthest و the furthest میشه superlative form. دور، دورتر و دورترین. I can say, for example, let's give some examples of some cities of Iran. Qom is far from Tehran. قم، شهر قم از تهران دوره. Kashan is farther than Qom. شهر کاشان دورتر از شهر قمه. But Isfahan is the farthest. اصفهان دورترینه نسبت به دوتای دیگه. بازم دورتره پس میشه دورترین. خب پس یک بار دیگه گفتیم superlative form زمانی هست که میخوایم یک چیز، یک جا، یک شخص رو با دو یا تعداد بیشتری مقایسه کنیم یا نه اصلا با کل دنیا مقایسه کنیم، با کل کلاس. یعنی یک رو بین یک مجموعه میخوایم بسنجیم. خب این قسمت رو که خوب مطالعه کردید و براتون جا افتاد، قسمت بعدی درس در مورد صفت‌های برابر میخوام براتون صحبت کنم. با من بمونید. To talk about equality or similarity. برای صحبت در مورد equality برابری or similarity تشابه، دو شخص، دو چیز، دو محل در یک صفت یا یک ویژگی یکسانن، هیچ کدوم برتری نداره به اون یکی که بخوایم comparative form به کار ببریم. این مدل صفت ها رو چجوری بگیم؟ از ساختار as adjective as استفاده میکنیم، یعنی دو طرف صفتمون as به کار میبریم. براتون مثال زدم و توضیح رو هم نوشتم که اگر خواستید یادداشت کنید داشته باشید. When we want to talk about two things or people, or you can add place یا دو محل، دو جا that are equal برابر، equal مساوی، or the same یا یکسانن، مشابهن in some qualities or characteristics در برخی ویژگی ها، کیفیت یا ویژگی ها، از ساختار as adjective as استفاده میکنیم. به چه صورت؟ For example, I am 165. How tall are you? I'm 165. Sarah is 165.
خب پس قدامون مساویه دیگه. پس میخوام بگم من همقد سارا یا سارا همقد منه. به چه صورت به کار میبریم؟ زمانی که میخوایم در مورد بلندی یا قد صحبت کنیم از همون صفت tall استفاده میکنیم. پس tall اینجا مفهوم بلندی و بلندتر رو نداره. As tall as یعنی همقد. I am as tall as Sarah. من همقد یا به بلندی سارا هستم. یا حالا مثلا یه نفر قدش خیلی کوتاهه، اون یکی هم به همون نسبت کوتاهه، میگیم he's as short as she is. he's as short as she is or he's as short as her. اون به کوتاهی اون یکی هست. Or Tom is 70 kilos, 70 kilograms. Jack is 70 kilograms too. How much do they weigh? Both of them weigh 70 kilos. چند کیلو هم weigh به معنی وزن داشتن، چند کیلو بودن. چند کیلو وزن دارن؟ هر دوتاشون 70 کیلو هن. پس در واقع هم وزنن. وزن چون در واقع سنگینی رو داره نشون میده، پس از صفت heavy استفاده میکنیم. ولی اینجا heavy به معنی سنگین تر یا سنگین نیست، به معنی هم وزن. As heavy as someone. Tom is as heavy as Jack. خب این قسمت خیلی آسونه، پس فقط شما صفتتون رو، اون صفتی که دربارش میخواید صحبت کنید رو بین as و as میذارید و مهم اینه که اون ویژگی رو بدونید چه صفتی انتخاب کنید. مثلا برای سن و سال همونطور که با how old سوال میکنیم از old استفاده میکنیم. I'm as old as my friend. من همسن دوستم هستم. دیگه اینجا old معنی پیر نمیده. گفتم as tall as یعنی همقد، as heavy as هم وزن. اون جایی که صرفا تأکیدمون مثلا روی کوتاه بودن قد میتونیم بگیم as short as. یا مثلا this car is as expensive as that car. این ماشین هم قیمت اونه. در واقع اینجا expensive ما نمیگیم بگیم یا به گرونی اون هم میتونیم بگیم، جفتشون گرونن، ولی خب as expensive as یعنی هم قیمت. میخوایم انتخاب کنیم بگیم they are both the same price. They have the same price. So this is as expensive as the other one. پس اینجا هیچ کدوم برتری نداره. This was our lesson today. So far, you have learned a lot of things, a lot of grammatical points and a lot of vocabulary. So, if you put them together, you can write a very nice text on a piece of paper. Do it and try to use your knowledge. تا امروز بیشتر از اون چیزی که تصورش رو میکنید، لغت یاد گرفتید، گرامر یاد گرفتید، سعی کنید تمام این چیزایی که یاد گرفتید رو در قالب یک متن مثل یک انشا، مثل توصیف هر اتفاقی که دور و براتون میگذره به کار ببرید و میبینید که چقدر یاد گرفتید. حتما بنویسید، چون وقتی مینویسید میتونید اون چیزی که تو ذهنتون هست رو منتقل کنید و بعد با صدای بلند بخونید. جلوی آینه با صدای بلند، برای اطرافیانتون با صدای بلند بخونید و کم کم این به شما اعتماد به نفس میده. حتما این کار رو انجام بدید. منتظر کامنتاتون هستم تا ببینم چقدر یاد گرفتید و همچنین میتونید مطلبی رو که نوشتید برای ما به صورت کامنت بگذارید. خوشحال میشم و منتظرم. See you until next session. Goodbye. Have a good day.